چنانه که همگان آگاهی دارند سالهای 92 عصر گذشته دولت بیشترسای تاجیکستان در وقتی که به صاحب استقلالی نایل گردید به یک بحران سیاسی شدید دچار شد. در کشور ما جنگ شهروندی آغاز گردید. نتیجه جنگ شهروندی به بسیار ضررهای مادی معنوی به مردم کشور رسانده شد. آن سالها من که در وظیفه معاون رئیس ولایت آید به مسائل اقتصادی در یک وقت سردار امور مالی ولایت بودم، از فکت رقمایی که این دوره ها به عمل آمد آگاهی داشتم و یک حساب پیشکی هم نموده بودم که همون ضررهای اقتصادی که سالهای جنگ شهروندی به کشور ما رسانده شده بود بیشتر از 10 میلیارد دلار آمریکایی برابر 31.5 ساله بودجه تاجیکستان بود. این البته دولت ما رو به یک وضعیت نهایت ناگوار دچار کرد و حتی خطری از بین رفتن دولت تاجیکستان به عمل آمد. در قصر ارباب که ما امروز قرار داریم اجلاسی تاریخی 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان سنه 16 نوامبر سال 1992 آغاز گردید. روزهای اول اجلاسی چندین مشکلات ها کرد. بعد کمیسیون های سازش دادن. من همچون معاون رئیس ولایت از آغاز تا انجام اجلاسی شرکت داشتم. از همه واقعهایی که در آن روزها به عمل آمد از نزدیک آشنا بودم. لیکن خوشبختانه وقتی که در اجلاسی مسئله تشکیلی یعنی تعیین کردن راهبر نوی شورای عالی به عمل آمد، دپوتات‌ها در این مسئله ها نسبت همدیگر یک سازش با آمده بودند. سنه 19 نوامبر سال 1992 راهبر کنونی دولت ما امام علی رحمان به سر قدرت سیاست کلان آمدند، یعنی که وکیلان پارلمان یک رسالت تاریخی خود را اجرا نموده یک شخصی را به سر قدرت آوردن که برای خلق و وطن جان خودش را نثار کردن راضی بود. یک شخصی را به سر قدرت آوردن که گرچند که آن سالها امام رحمان خیلی جوان بودن، 40 ساله بودن. از سالهای 89 90 امام رحمان همچون یکی از وکیلان پیشصفی شورای عالی بودند و در همون جلسه ها از قسم جنوبی کشور امام علی رحمان بسیار با احساسات بلند نقطه نظر خودشان رو بیان میکردند و شکرانه میکنیم که در حقیقت امام علی رحمان از یکمین صحبتی که امام علی رحمان برآمدی که همین تالار به درباره وضع سیاسی و راههای برطرف کردن همین وضع شدیدی سیاسی اقتصادی کشور نقطه نظر خودشان را گفتن. وکیلان پارلمان و همه ما اشتراکیان اجلاسی باوری حاصل کردیم که به سر قدرت یک شخصی آمد که البته این دولت را از وضعیت نهایت ناگوار سیاسی برآورده میتواند. وکیلان پارلمان به طرفداری امام رحمان یک دلانه آواز دادن. از همون روز آغاز کرده راهبری تازه انتخاب دولت برای هرچه تیزتر از این وضعیت بحرانی برآوردن کشور بسیار حرکت ها کردن. ما شکرانه میکنیم که همون وکیلان پارلمان نیست در قبول قرار خیش یک قرار تاریخی قبول کردن، رسالت تاریخی خودشان را نسبت جابجاگذاری کادرهای راهبری کننده شورای عالی علل خصوص به سر قدرت آوردن یک چهره نوی سیاسی که امروز مردم ما افتخار کرده میتواند که این چهره در تمام جهان علیه یک نمایان شدند و راهبر دولت ما در نتیجه فعالیت و منتظم زینه به زینه عملی گرداندن آن وعده هایی که به مردم کشور درباره به اعتدال آوردن کشور و وعده هایی که درباره از دیگر دولت ها برگرداندن گریزه هایی که همون دوره بودن زیاده از 1 میلیون گریزه های داخلی و خارجی شده بودند. عملی گرداندن آن گفته هایی که در اجلاس تاریخی شورای عالی جمهوری تاجیکستان امام رحمان به مردم دادن، ما دیده ایستادیم که همه گفته های خیش را راهبر دولت زینه به زینه عملی گردانده ایستاده.